ما چطوری میتونیم کسب و کار خودمون رو آنلاین کنیم؟ چه روش‌هایی داره؟ چطوری و با چه ابزاری امکان درست کردنش هست؟ آیا باید برنامه‌نویسی بلد باشیم؟ باید تخصص خاصی داشته باشیم؟ چقدر زمان لازمه؟ توی این قسمت فوربو میخوام از ساختن یک سایت اینترنتی برای شروع یک کسب و کار آنلاین بگم. سلام، من رضا توکلی ام و امیدوارم که خوب باشید. توی قسمت‌های قبلی در مورد ایده کسب و کار صحبت کردم. یه سری موارد تکنیکی رو هم با هم مرور کردیم و حالا می‌خوایم استارت کار رو بزنیم. ببینیم که چطوری میتونیم واقعاً یک کسب و کار آنلاین رو راه اندازی کنیم. اگر محتوای فوربو رو دوست داشتید حتما کانال رو دنبال بکنید. قسمت‌های فوربو مکمل هم دیگن و ویدیوهای قبلی، بعدی، ویدیوهای این بالا، ویدیوهای این پایین، کلا همشون رو میتونید ببینید و میتونن بهتون توی ساختن و همینطور رشد یک کسب و کار آنلاین کمک بکنن. اگر هم دوست داشتید با داستان شکل‌گیری کسب و کارهای مختلف آشنا بشید، میتونید فصل 7 پادکست فوربو رو گوش بدید که لینکاش هم در قسمت توضیحات میذارم. خب وقتی ما میخوایم یک کسب و کار سنتی رو راه اندازی کنیم، باید بریم دنبال دفتر و مغازه دیگه. یعنی یه جایی رو ببینیم، بگیریم، اجارهش کنیم که کسب و کارمون رو اونجا شروع کنیم. توی فضای آنلاین هم دقیقاً یک همچین فضایی رو داریم. ما برای اینکه بتونیم یک کسب و کار آنلاین رو راه بندازیم، لازمه که یک فضای میزبانی رو همون اول کار تهیه کنیم. درست مثل فضای فیزیکی میتونیم اون رو کلاً بخریم یا ماهانه و سالانه اجارهش کنیم. اما خرید یک فضای میزبانی کامل اصلا کار منطقی نیست و کاربردی هم برای ما نداره، چون اصلا به اون حجم از منابع برای شروع کار نیاز نداریم. پس ما توی سایت‌های خدمات میزبانی وب، توی وب هاستینگ‌های مختلف باید بریم دنبال یک هاست مناسب باشیم، یک هاست مناسب باشیم و پیداش بکنیم که اصلا کار سختی هم نیست. اما قبل از اینکه یکم بیشتر در موردش توضیح بدم، بگم که من اینجا دارم در مورد راه انداختن یک سایت اینترنتی صحبت میکنم. اگر شما بخواید از لحاظ تکنیکی کسب و کار آنلاین ساختار یافته داشته باشید، لازمه که سایت هم داشته باشید و سایت بستر اصلی کسب و کار شما باشه. ولی روی رسانه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و تلگرام و چیزهای دیگه هم میتونیم کارمون رو شروع بکنیم، ولی به معنای واقعی کسب و کار آنلاین راه ننداختیم، چون این پلتفرم‌ها اونطوری که یک سایت به ما سرویس میده سرویس نمیدن. یه سری چیزایی مثلا اینستاگرام اضافه کرده برای فروش و این چیزا که توی ایران برای ما کار نمیکنه. پس ما اگر بخوایم از لحاظ تکنیکی کسب و کار آنلاین واقعی داشته باشیم، باید بیایم روی سایت. اما یه چیزی رو بعداً توی ویدیوهای بعدی بهش اشاره میکنم که اگر خواستید روی سوشال مدیا هم کار بکنید حتما واسهتون مهم میشه، ولی الان میخوام در مورد سایت صحبت بکنم. پس شما برای داشتن یک سایت باید توی سایت‌های خدمات میزبانی وب خیلی راحت سرچ بکنید خرید هاست. مثلا کلی سایت مختلف داریم که میتونیم ازشون هاست یا در واقع هاست، فضای میزبانی بگیرید و کار رو شروع بکنید. هاستای اشتراکی هاست مناسب برای ما برای شروع هستن. ما 3 مدل فضای میزبانی داریم که میخوام در موردشون بهتون بگم. خیلی ساده اگر بخوام بگم، اون فضای میزبانی که قرار سایت ما رو در واقع میزبانی بکنه، یعنی دیتا توش آپلود بشه و اون دیتا رو به صورت آنلاین به کاربرها نشون بده، باید روی یک سرور قرار بگیره، یک سرور کامل یا سرور اختصاصی، dedicated سرور. اون چیزی که گفتم که ما میتونیم بریم کلا بخریمش اینه که هزینه بالایی داره و جدا از هزینه خودش هزینه نگهداری داره. سرور در واقع یه جور کامپیوتره، ولی نباید در واقع خاموش بشه، چون اگر خاموش بشه دیگه سایت شما آنلاین نیست. واسه همین سرورها رو توی مراکز داده یا دیتا سنترها نگهداری میکنن، جایی که حواسشون باشه که کاملا مشکلی واسهشون پیش نیاد و شرایط محیطشون رو مدام چک بکنن. حالا این سرور اختصاصی منابع خیلی زیادی داره، رم بالایی داره، سی پی یو قوی داره، فضای ذخیره سازی کلا بالایی داره که ما اصلا برای شروع نیازی به اینا نداریم. پس کاری به این نوع فضای میزبانی الان نداریم. یه مدل دیگه فضای میزبانی هست که اگر کارمون در آینده جدی‌تر شد میتونیم ازش استفاده بکنیم و اونم سرور مجازی یا VPS هست، Virtual Private Server. اینم خیلی ساده اگر بخوام بگم در واقع یک برشی از اون سرور اصلیه که مثلا به شکل مجازی اومده تقسیم شده و ما در واقع میتونیم اون رو تهیه بکنیم. اون سرور اختصاصی رو به شکل یک پیتزا فرض بکنید. حالا اسلایس های این پیتزا میشن سرورهای مجازی یا VPS که برای هر کدوم آی پی جداگانه اختصاص میدن و میدنش به من شما. اینجا منابعمون کمتر از سرور اختصاصیه و اوکی هم هست، چون اصلا لازم نداشتیم اونقدر رو.
حالا برای شروع همین اسلایس هایی هم که گفتم زیاده. ما به یک فضای خیلی کوچیک‌تر و ساده‌تر و در حد یک فضای ذخیره‌سازی 1 تا 5 گیگ برای شروع نیاز داریم. پس ما باید بریم سراغ شیرد هاستینگ، هاست اشتراکی در واقع. همون اسلایس های پیتزا رو اگر بیایم کوچیک‌تر بکنیم به این فضاهای میزبانی اشتراکی میرسیم. دلیل اینکه اسمش اشتراکیه اینه که در واقع دارن از یک آی پی مشترک استفاده میکنن. طبیعتاً امنیت و حریم خصوصی کمتری دارن، ولی اصلا نباید نگران این موارد توی شروع کارتون باشید و با همین هاست اشتراکی با یک هزینه خیلی مناسب میتونید کار رو شروع بکنید. دومین یا دامنه اینترنتی چیزی است که بعد از فضای میزبانی ما بهش نیاز داریم. دومین مثل یه جور تابلو جلوی مغازه شما میمونه. اسم کسب و کار شما، اسم برند شما که توی قسمت‌های قبلی در موردش صحبت کردم که اگر گوش ندادید و ندیدید حتما این بالا اون رو ببینید، اون اسم باید بیاد روی دامنه شما قرار بگیره. در واقع ما از لحاظ تکنیکی برای باز کردن اطلاعات توی اون سرور یا هاستی که گرفتیم باید آی پی اون رو توی مرورگر وارد بکنیم تا باز بشه. ولی برای کسایی که میخوان به سایت ما سر بزنن سخته که آی پی رو حفظ بکنن، یا وقتی که هاستای اشتراکی اومدن وسط و آی پی ها به صورت اشتراکی مورد استفاده قرار گرفتن، دیگه باز کردن سایت با آی پی خیلی سخت میشد. پس اینجا دومین اومد وسط. دومین یه آدرسه به اسمی که خودتون میخواید و ما رو وصل میکنه به اون فضای میزبانی که گرفتیم و سایت ما رو باز میکنه. توی یه قسمت بعداً مفصل در مورد دومین صحبت میکنم، ولی ما برای شروع کار کنار این فضای میزبانی از همون جایی که داریم اون هست رو میخریم، اون فضای میزبانی رو میخریم، یه دامنه هم باید بگیریم که خودشون اینا رو به هم وصل بکنن و فضای میزبانی دومین رو به ما بدن. دومین 2 تا بخش اصلی داره، SLD و TLD، که SLD اون اسمی است که ما میخوایم و TLD اون بخش آخرشه که مثلا .com یکی از معروفترین TLD هاییه که مورد استفاده قرار میگیره. یک سری از این پسفندها مربوط به کشورهای مختلف میشن. مثلا دومین رسمی ایران پسفند .ir داره، بقیه کشورها هم پسفندهای 2 کلمه‌ای برای خودشون دارن. مثلا ترکیه .tr هست، فرانسه .fr هست، آمریکا .us هست و چیزای دیگه. شما هم یه اسمی برای دومین خودتون انتخاب میکنید و یکی از این پسفندها رو میگیرید و دامنه شما به فضای میزبانیتون وصل میشه. حالا فضای میزبانی و دامنه رو که گرفتید به شما یک پنل مدیریت سرور میدن. پنلایی مثل دایرکت ادمین یا سی پنل که روی این پنل ها باید یک سیستم مدیریت محتوا یا CMS نصب کنید که ما از وردپرس استفاده میکنیم. وردپرس یه CMS رایگان و آماده است که چارچوب اصلی سایت شما رو شکل میده و بعد توی اون چارچوب میتونید هر دیتایی که خواستید رو وارد بکنید و اونا رو شخصی سازی بکنید. بعداً وارد مراحل طراحی سایت و این چیزا هم میشیم. در مورد نصب وردپرس روی پنل مدیریت سرور همین الان توی کانال فوربو ویدیو براش ضبط کردم که به صورت تصویری کلا رکورد کردم که باید چیکار رو انجام بدید که اگر دوست داشتید میتونید اون رو هم ببینید. وردپرس خیلی کار ما رو در واقع سریع میکنه و راحت میکنه و سایتمون رو به قول خودش توی 5 دقیقه بالا میاره. سایت‌های خیلی معروفی توی دنیا توی حوزه‌های مختلف دارن از وردپرس استفاده میکنن و خیلی چیز رایجی هست. خبرگزاری‌هایی مثلا نیویورک تایمز، CNN، BBC تا مثلا مایکروسافت و سونی و شرکت‌های دیگه دارن ازش استفاده میکنن. توی ایران هم دیجیکالا و اسنپ هم دارن از این سرویس استفاده میکنن. منظورم این نیست که اون نرم افزار اصلی دیجیکالا و اسنپ داره با در واقع وردپرس ساخته میشه. اون بخشای جانبی سایتشون مثلا درباره ما، بلاگاشون و چیزهای دیگر رو دارن با وردپرس میسازن. فرقی هم نمیکنه که ما چه مدل کسب و کاری داشته باشیم. ما میتونیم یک سایت محتوایی داشته باشیم، یک سایت خبری مثلا که بر پایه متن و تصویر و ویدیو مثلا. راحت با وردپرس میشه این رو طراحی کرد. اگر سایت ما سایت شرکتی باشه، یعنی بخوایم برای کسب و کار و شرکتی که الان داریم بخوایم یک سایتی رو راه اندازی بکنیم و بگیم که داریم توش چیکار میکنیم، بازم وردپرس این کار رو به بهترین شکل انجام میده. اگر بخوایم سایت فروشگاهی بزنیم و محصول بفروشیم، باز هم وردپرس در واقع امکانات خیلی زیادی رو برای اون داره که میتونه این کار رو هم برای ما انجام بده. هر مدل سایت دیگه‌ای هم توی فکرتون باشه، با وردپرس میتونید طراحیشو انجام بدید. از سایت‌های بوکینگ گرفته تا سایت‌های ایونت و همینطور سایت‌های مارکت پلیس، یعنی سایت‌هایی که چند تا فروشنده مختلف توی خودشون دارن.
حالا اینکه دقیقاً چطوری میشه اینا رو ساخت، اگر دوست داشتید توی کامنت ها بگید که بعداً توی برنامه بذارم و براشون ویدیو بسازم. نکته‌ای که هست اینه که ما برای همه این کارهایی که تا اینجا گفتم نیاز به اطلاعات برنامه نویسی و کد نویسی نداریم. این سوالیه که خیلیا که با این فضا آشنا نیستن همون اول کار میپرسن. تو این مسیری که من گفتم با وردپرس میتونیم خیلی راحت کسب و کارمون رو بدون دانش برنامه نویسی بسازیم. البته این در حالتیه که ما نخوایم نرم افزار یا سافتور بنویسیم. همون مثلا اسنپی که مثال زدم یک نرم افزار داره. یک برنامه نویس باید یک تیم برنامه نویسی بیاد اون رو در واقع بسازه، از اول از صفر بنویسه. اون چیز آماده ای نیست که شما بتونید مثلا یک پلاگینی باشه که نصبش بکنید و کارو انجام بدید. یا اگر بخواید در واقع به یک سری آدم سرویس بدید، یک نرم افزار بسازید و به مثلا کسب و کارهای مختلف، آدمای مختلف اون سرویسی که درست کردین، ابزاری که درست کردین رو بدین، باز هم از وردپرس نمیتونید استفاده بکنید. در واقع یه سری کسب و کار هست که بهشون میگن SaaS، در واقع سافر از سرویس، که مثلا میان یک ابزاری رو توسعه میدن و میدنش به کسب و کارها و اشتراک مثلا ماهانه میفروشن، سالانه اونو در واقع میفروشن. اینو 100% باید یک برنامه نویس بسازه و بعد از طریق سایت اون رو ارائه بدید. خود وردپرس امکان در واقع ساختن نرم افزار به شما نمیده، ولی بقیه کارهایی که توی سایت میشه کرد رو با وردپرس میشه حداقل برای شروع به بهترین شکل پیاده کرد. خب ما اینجا تا الان با فضای میزبانی و انواعی که داره و دامنه و وردپرس تا حدودی آشنا شدیم. شما برای شروع کسب و کار بر بستر یک سایت اینترنتی با همینا کارتون رو میتونید شروع بکنید. مهارت‌های دیگه مثل طراحی سایت با وردپرس هم چیزیه که لازم میشه که بعداً در مورد اون ویدیو میسازم. همین الانم اگر توی کانال بگردید قبلا ویدیو در موردش رکورد کردم، ولی خب بهتره اونا رو آپدیت بکنم. توی ویدیوهای بعدی در مورد مجوز و همینطور فروشگاه اینترنتی مشخصا باید یه سری موارد رو جداگونه بگم که توی این ویدیو نمیخواستم که علاوه تکنیکی دارم سایت رو میگم نمیخواستم قاطیشون بکنم، ولی توی ویدیوهای بعدی حتما در مورد فروشگاه اینترنتی و همینطور مجوزها و چیزایی که برای درگاه پرداخت لازم دارین بهتون توضیح میدم. پس حتما کانال رو دنبال داشته باشید و اگرم دوست داشتید ویدیو رو برای دوستانتون هم بفرستید.